هر علمی میتونه نافع باشه به شرطی که خدا مد نظر باشه. قبلا هم گفتم خدای ما خدای زیبایی هاست. علومی که زیبایی های طبیعت به تو نشون بده و جلوه بده، اون جزء علوم خداشناسی است، جزء علوم محترمه. علومی که زیبایی ها را، هنرنمایی های طبیعت که پشتش اللهه. اللطیف، میدون لطیف به معنی چی؟ کسی که ظرافت کاری بلده، کسی که بلده گلها و برگهای گل رو رنگ بکنه، پرندگان رو رنگ بکنه. سبحان الله. همه ما میریم اصفهان که نمیدونم پل 33 پل و نمیدونم فلان و جاهای دیگه ببینیم، ولی دیدنی تر از پل 33 پل که 4 تا سنگ رو هم گذاشته انسان، باغ گلها و باغ پرنده هاست. من سال گذشته بود بچه ها ما بردم به مدت شاید 1 ساعت 2 ساعت همین باغ گلها و پرندگان. حالا هر سال میگم بابا ما را اگر میبری ببر باغ پرنده ها، انواع پرندگان رنگارنگ زیبا قشنگ، همه میگه سبحان الله. هر نوعی که میبینید یا یک نوع چقدر متنوع. امروز اگر کسی خدا رو نشناسه، با این همه پیشرفت علمی و هنری و این همه ابزار ارتباطاتی که علم و زود میتونه انتقال بده، بچه های ما اگر به زبان انگلیسی بپردازن، زبان فرانسوی بپردازن، زبان عربی بپردازن، متاسفانه زبان مادری خودشون درست بلد نیستن. سالی چند تا جمله مفید خوب و ارزشمند تو فارسی ما یاد میگیریم و یاد میدیم. سالی چند تا کتاب مطالعه میکنیم. همین قرآن هم به زور فقط تو رمضان یک جز به زور اگر تا آخر نماز بمونیم میشنویم، دیگه سرش هم باز نمیکنیم که تو فکر معنیش بریم. هر علمی و هر زبانی که یاد بگیری افق تو رو چند برابر بازتر میکنه، افق فکری. سبحان الله. اگر بچه های ما یک زبان غیر از زبان مادری بلد باشن، میدونی چقدر اطلاعات به معلوماتشون افزایش پیدا میکنه. یک بچه در سن 5 سالگی 6 سالگی توانایی 3 تا زبان همراه هم غیر از زبان مادریش داره که همزمان با هم یاد بگیره، ولی ما نمیفرستیم. بچه اگه از اول ابتدایی بره تا 3 راهنمایی، کلاس زبان، کلاس عربی، تو همین چند سال باور بکنید حداقل 10,000 تا جمله و کلمه یاد میگیره. دیگه خلاص خود به خود راه افتاده. اینا به عنوان یک سرمایه براش میمونن و پایه های علمیش میشن و فکریش. امروز ابزار علم همین کامپیوتره، اطلاعات تو اینه. باور بکنی کسانی هستن که با اینترنت با عالمی تو از هر ارتباط برقرار کرده، با یک جوان مسلمان شده، اطلاعات داشته، دوست اینترنتی. دوستان میگن ما تو کشوری دیگه دوست پیدا کردیم، با هم دیگه مکاتبه داریم، با هم دیگه محاوره داریم، میریم تو سایت میزنیم اون میاد پشت خط. حالا نزدیک شده که چیزی نمونده که دیگه شهادتش رو اعلام میکنه، شهادت اینش. نه یک مورد، نه 100 مورد، هزارها مورد.